مادر بزرگم میگفت غم و غصه هاتون رو نشمرید، غما رو نشمرید، هی زیاد میشه، انبار میشه، هی روش میاد. مادر بزرگم سیاه نمی پوشید، میگفت باید فلک رو گول بزنیم، باید گولش بزنیم تا دیگه بلا نفرسته. میدونم کارمون از فریب دادن تقدیر قریبمون گذشته. آره، اما خدا رو چه دیدیم؟ خدا رو چه دیدیم؟ شاید مادر بزرگا یه چیزی میدونستن که ما نمیدونیم.